دارم میگم دستم خب ببین چی میگم. اونقدر شنیدم که دیگه تحمل ندارم. نباید اینجا میموندم. دارم میرم. عاشقی که گناه نیست. این گناهه. من ازدواج کردم. اما اون الان تو این دنیا نیست. من هنوزم دوستش دارم. شما حق نداری دوستم داشته باشی. اگه عشق اجازه میخواست من هیچ وقت به دلم اجازه نمیدادم. اما این پیش اومده. اجازه نمیخواد. من چی کار کنم؟ من میدونم تو سهم خودت عاشق ازمیر شدی، اما این سهم عشق منه. هر آدمی هم حق داره به سهم خودش عاشق بشه. من هیچی براتون ندارم. منم چیزی ازت نمیخوام. من میدونم تو چه اوضاع سختی هستی، اما لطفاً بذار که من عاشقت باشم. این دست من نیست. نمیتونم اینجا بمونم. دیگه باید برم. نه باشه. اگه با عشق من مشکل داری دیگه در موردش حرف نمیزنیم تا وقتی که تو نخوای. اما لطفاً دیگه حرف رفتن از اینجا رو نزن. من میخوام مشکلات تموم بشن. نمیخوام بیشتر بشن. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा